سلام بر شما و خوش آمدید به برنامه ایران و جهان در هفته‌ای که گذشت. من فریبا شیرازی هستم. در این برنامه نخست گزارشی داریم درباره اعلام اسامی نهایی نامزدهای انتخابات مجلس خبرگان و رد صلاحیت دوباره حسن خمینی. به نامه گروهی از دانشگاهیان ایران به حسن روحانی خواهیم پرداخت که نسبت به رد صلاحیت‌های گسترده اعتراض کردند. از اعلام آمادگی ریاض برای اعزام نیروی زمینی به سوریه و استقبال واشنگتن از آن خواهیم گفت و نگاهی هم داریم به نامه نرگس محمدی به رئیس قوه قضاییه که نسبت به محرومیت 7 ماهه خود از تماس با فرزندانش اعتراض کرده. در پایان هم بهنام امینی خبرنگار ما در ترکیه با ما همراه خواهد بود با تازه های این کشور و منطقه. با ما همراه باشید. هفته گذشته سرانجام اسامی نهایی نامزدهای انتخابات مجلس خبرگان رهبری منتشر شد که از تایید صلاحیت تنها 161 نفر در سراسر ایران حکایت داشت. صلاحیت سید حسن خمینی نیز تایید نشد. سخنگوی شورای نگهبان اعلام کرد که هیچ اطلاعی از کم و کیف بررسی صلاحیت نامزدهای خبرگان ندارد. بیش از 800 نفر برای نامزدی در انتخابات این دوره از مجلس خبرگان رهبری ثبت نام کرده بودند که اکثر آنها توسط هیئت‌های نظارت شورای نگهبان رد صلاحیت شدند، تا جایی که در برخی از حوزه‌های انتخاباتی تنها 1 نامزد باقی مانده و بدین ترتیب رقابتی وجود ندارد. گزارش‌های منتشره در رسانه‌های ایران حاکی است که شورای نگهبان اعتراض حسن خمینی به رد صلاحیت خود برای انتخابات مجلس خبرگان را وارد ندانسته و او را بار دیگر رد صلاحیت کرده. خبرگزاری ایسنا نیز به نقل از کانال تلگرامی حسن خمینی نوشته است یکی از نزدیکان بیت امام هم رسما عدم احراز صلاحیت حسن خمینی از سوی شورای نگهبان جهت شرکت در 5 انتخابات خبرگان رهبری را اعلام و دلایل عدم احراز صلاحیت اعلامی از سوی آن نهاد را استناد به بند ب ماده 3 قانون اعلام کرد. اجتهاد در حدی که قدرت استنباط بعضی مسائل فقهی را داشته باشد و بتواند ولی فقیه واجد شرایط رهبری را تشخیص دهد احراز نگردید. شورای نگهبان که مرجع بررسی صلاحیت نامزدهای انتخابات مجلس خبرگان در جمهوری اسلامی است درباره علت این رد صلاحیت اظهار نظر نکرده است. سید حسن خمینی نیز هنوز واکنشی به این خبر نشان نداده. پیشتر منابع خبری از قول افراد نزدیک به شورای نگهبان علت رد صلاحیت نوه بنیانگذار جمهوری اسلامی را حضور نیافتن در آزمون علمی خبرگان عنوان کرده بودند، ولی نزدیکان حسن خمینی دعوت از وی را تکذیب کرده و خود این نامزد انتخابات خبرگان خبر یاد شده را خلاف واقع خوانده بود. حسن خمینی روز 9 بهمن ماه ضمن ابراز تعجب از رد صلاحیتش اعلام کرد بعید است اعتراض به این تصمیم مسیری جدید را بگشاید، اما تنها با توجه به درخواست عمومی مردم و برخی بزرگان حوزه و سیاست به عدم احراز صلاحیت خود اعتراض خواهد کرد. رد صلاحیت حسن خمینی واکنش‌های زیادی را در رسانه‌های ایران برانگیخت، ولی تندترین واکنش از سوی اکبر هاشمی رفسنجانی رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام ایران صورت گرفت که روز 12 بهمن خطاب به شورای نگهبان گفت خود شما صلاحیتتان را از کجا آورده اید؟ رد صلاحیت حسن خمینی به دلیل شرکت نکردن در امتحان اجتهاد در حالی صورت گرفته که به گزارش رسانه‌های ایران تعداد دیگری از نامزدهای حضور در این انتخابات بدون شرکت در امتحان صلاحیتشان تایید شده. علی پورعلی مطلق دبیر ستاد انتخابات ایران روز چهارشنبه 21 بهمن ماه گفته شورای نگهبان پس از اعلام شکایت کاندیداهای رد صلاحیت شده اسامی 161 نفر را به عنوان لیست نهایی منتشر کرده، در حالی که چهره‌های اصلاح طلب اعلام کردند تلاش‌های حسن روحانی برای تایید صلاحیت 270 نامزد آن نتیجه نداشته. قائم مقام وزیر کشور با اشاره به تایید صلاحیت حدود 51% نامزدهای انتخابات مجلس تغییر در میزان تایید صلاحیت‌ها را قابل توجه دانسته. حسین علی امیر روز سه‌شنبه 20 بهمن ماه در یک نشست خبری گفته شورای نگهبان 6175 نامزد یعنی 51% نامزدها را تایید صلاحیت و 5252 نامزد را رد صلاحیت کرده.
با مقایسه آمار اعلام شده از سوی قائم مقام وزیر کشور و درصد کاندیداهای رد صلاحیت شده در دوره‌های قبل، انتخابات مجلس دهم بیشترین نسبت رد صلاحیت را به نسبت دوره‌های پیشین خواهد داشت. در همین حال قائم مقام وزیر کشور اعلام کرده در میان نامزدهای تایید صلاحیت شده از سوی شورای نگهبان هم اصولگرا، هم اصلاح طلب و هم اعتدالی‌ها وجود دارند. گفته‌های قائم مقام وزارت کشور در حالی بیان شده که برخی چهره‌های اصلاح طلب از جمله محمد رضا عارف رئیس شورای سیاست‌گذاری اصلاح طلبان گفتند تعدادی از کاندیدای اصلاح طلب پس از رایزنی‌ها تایید صلاحیت شدند، اما رایزنی‌ها برای تایید صلاحیت چهره‌های شاخص اصلاحات موفق نبود. در همین حال اشرف بروجردی رئیس مجمع زنان اصلاح طلب به وبسایت نامه گفته است رایزنی‌های حسن روحانی برای تایید صلاحیت 270 نامزد رد صلاحیت شده بی نتیجه بوده است. شهاب‌الدین چاوشی معاون سیاسی استاندار تهران نیز در مصاحبه با شماره روز سه‌شنبه روزنامه اعتماد اعلام کرده شورای نگهبان اعلام نتیجه بررسی صلاحیت 56 نامزد بلا تکلیف حوزه انتخابیه تهران را به 27 بهمن ماه آخرین مهلت قانونی این شورا موکول کرده است. آقای چاوشی با ابراز بی اطلاعی از وضعیت این نامزدها گفته است اخبار غیر رسمی از تایید صلاحیت برخی از آنها حکایت دارد. با این حال قائم مقام وزارت کشور گفته تنها 7 کاندیدا بلا تکلیف هستند. هفته گذشته نزدیک به 300 تن از دانشگاهیان ایران رد صلاحیت گسترده داوطلبان نامزدی انتخابات ماه آینده را مورد انتقاد قرار داده و هشدار دادند برگزار شدن چنین انتخاباتی باعث کاهش شأن جمهوری اسلامی خواهد شد و در این شرایط عدم برگزاری چنین انتخاباتی بر انجام آن ارجحیت خواهد داشت. در پی رد صلاحیت گسترده نامزدهای اصلاح طلب و میانه‌رو هوادار دولت، نزدیک به 300 استاد دانشگاه‌های ایران در نامه‌ای سرگشاده به حسن روحانی رئیس جمهور ضمن اشاره به نگرانی فزاینده از رد صلاحیت گسترده اعلام کردند که برگزار نکردن انتخابات غیر رقابتی و ناعادلانه به برگزار کردن آن ارجحیت دارد. در این نامه که سایت کلمه روز دوشنبه 19 بهمن آن را منتشر کرده از مذاکره و گفتگو با جامعه بین الملل و تفاهم هسته‌ای استقبال شده و آمده است ما خواهان آن هستیم که دولت نهایت سعی خود را برای بست تعامل و گفتگوی سازنده و جدی در راستای وحدت و آشتی ملی در داخل کشور نیز به کار بندد. استادان دانشگاه‌های ایران در بخش دیگری از نامه خود خواستار جلوگیری از تفسیر مواد قانون اساسی برخلاف مصالح و منافع ملی در جهت حمایت فراقانونی و ناعادلانه از هر گونه دیدگاه و گرایش سیاسی خاص شدند. در این نامه با تاکید بر وحدت ملی برای حل مشکلات کشور تصریح شده است برگزاری انتخاباتی سالم و رقابتی که در آن همه گروه‌ها و سلیقه‌های گوناگون فکری بتوانند خود را در معرض داوری عموم مردم قرار دهند امکان پذیر خواهد شد. امضا کنندگان نامه با اشاره به سوگند حسن روحانی برای صیانت از قانون اساسی خواهان آن شدند که زمینه یک انتخابات سالم، رقابتی، عادلانه و فراگیر فراهم شود. استادان امضا کننده نامه با ابراز نگرانی از رد صلاحیت‌های گسترده و احتمال سرخوردگی و عدم مشارکت گروه‌های بسیاری از مردم در انتخابات مجالس خبرگان و شورای اسلامی می‌افزایند برگزاری یک انتخابات غیر رقابتی، ناعادلانه و با مشارکت محدود شهروندان، شأن و منزلت نظام جمهوری اسلامی را در حد رقبای منطقه‌ای آن پایین خواهد آورد. به گفته نویسندگان نامه تحت چنین شرایطی عدم برگزاری چنین انتخاباتی بر انجام آن ارجحیت خواهد داشت. اساتیدی از دانشگاه‌های شهرها و استان‌های مختلف ایران مانند تهران، تبریز، اصفهان، یزد، گیلان، مازندران، هرمزگان، کرمانشاه، شیراز، یاسوج، بیرجند، کرج، اهواز، شهر کرد، کرمان و مشهد این نامه را امضا کردند.
این نامه در شرایطی منتشر شده که رئیس جمهور ایران پیشتر به رد صلاحیت گسترده اصلاح طلبان در انتخابات پیش رو اعتراض کرده و گفته بود اگر قرار است یک جناح در انتخابات حضور داشته باشد و یک جناح نه، دیگر به چه دلیل انتخابات برگزار می کنیم؟ حسن روحانی اما پس از مدتی از مردم خواست تا تحت هر شرایطی در انتخابات شرکت کنند. هزاران نفر از نامزدهای اصلاح طلب و غیر اصولگرای انتخابات مجلس شورای اسلامی و مجلس خبرگان رهبری توسط هیئت‌های نظارت بر انتخابات و شورای نگهبان رد صلاحیت شدند. محمد رضا عارف رئیس شورای سیاست‌گذاری اصلاح طلبان پیشتر گفته بود رایزنی‌ها برای تایید صلاحیت چهره‌های شاخص این جریان موفق نبوده است. این در حالی است که یک منبع آگاه در ستاد انتخابات استان تهران روز سه‌شنبه 20 بهمن گفته است نتایج بررسی صلاحیت 40 نفر از این داوطلبان شب گذشته از سوی شورای نگهبان اعلام شد که صلاحیت شماری از این داوطلبان تایید شده و برخی نیز از سوی شورای نگهبان احراز صلاحیت نشدند. بنابر این گزارش هنوز نتیجه بررسی صلاحیت 16 داوطلب انتخابات مجلس شورای اسلامی در حوزه انتخابیه تهران که در بین آنها تعدادی از افراد مشهور سیاسی نیز وجود دارد اعلام نشده است. در همین حال محمد رضا نقدی رئیس سازمان بسیج در یک سخنرانی در روز سه‌شنبه 20 بهمن از گرفتن حکم حکومتی برای رد صلاحیت‌ها انتقاد کرد. خبرگزاری فارس ساعتی پس از انتشار این خبر آن را از روی سایت خود برداشت. پیش از این خبرهایی منتشر شده بود مبنی بر اینکه آقای روحانی در پی گرفتن حکم حکومتی برای جلوگیری از برخی رد صلاحیت‌هاست. اما هفته گذشته ریاض از پشتیبانی آمریکا از انجام عملیات زمینی در سوریه خبر داد. عادل الجبیر وزیر خارجه عربستان پس از دیدار با جان کری همتای آمریکایی خود اعلام کرد که واشنگتن از این تصمیم استقبال کرده. آقای جبیر گفته این عملیات با هدایت آمریکا انجام خواهد شد و عربستان سعودی نقش رهبری عملیات را بر عهده خواهد داشت. عادل الجبیر وزیر امور خارجه عربستان سعودی اعلام کرده آمریکا از پیشنهاد ریاض برای اعزام نیروی زمینی به سوریه برای حمایت از حملات نیروی ائتلاف و اقدام علیه گروه حکومت اسلامی داعش استقبال کرده است. وی روز دوشنبه 19 بهمن ماه پس از دیدار با جان کری همتای آمریکایی خود خبر داد هر گونه عملیاتی با هدایت آمریکا خواهد بود ولی عربستان نقش رهبری نیروها را بر عهده خواهد داشت. وزیر امور خارجه عربستان با اشاره به اینکه ایالات متحده از اعزام نیروهای ویژه برای عملیات در سوریه توسط عربستان حمایت کرده میگوید اکنون ائتلاف بین المللی باید برای محقق شدن این اقدام تصمیم گیری کند. وی همچنین خبر داد که اندیشه اعزام نیروی زمینی به سوریه از سوی آمریکا مطرح شده و 65 کشور عضو ائتلاف علیه گروه حکومت اسلامی میبایست از آن حمایت کنند. جان کری وزیر امور خارجه آمریکا نیز در این کنفرانس خبری از ملک سلمان بن عبدالعزیز پادشاه سعودی به خاطر ابراز تمایل در افزایش تلاش‌ها برای مبارزه با داعش تشکر کرد. آقای کری گفت که مذاکرات برای یافتن راه برون رفتی برای بحران سوریه ضروری است. وی همچنین در مورد مسئله یمن گفت طی یک هفته آینده ممکن است در مباحثاتی سازنده به منظور یافتن راه حلی برای جنگ یمن مشارکت کنیم. همزمان علی شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران نیز روز دوشنبه 19 بهمن ماه در واکنش به احتمال اعزام نیروی زمینی عربستان به سوریه گفت اگرچه هیچ تناسبی میان توانمندی‌های نظامی این کشورها با ادعاهای مطرح شده وجود ندارد لیکن حضور احتمالی پیاده نظام کشورهای منطقه بدون رضایت و خواست دولت قانونی سوریه تصمیمی مداخله گرایانه و بسیار خطرناک است که تبعات امنیتی آن برای تمام کشورهای منطقه و از جمله اروپا قابل محاسبه نخواهد بود. مسعود جزایری معاون رئیس ستاد کل نیروهای مسلح نیز گفته است عربستان امکانات جدیدی برای حضور در سوریه ندارد. وی مدعی شده عربستان در این سالها تولید کننده و توزیع کننده پشتیبان و حامی تروریست ها در منطقه بوده است.
طولانی و پیچیدگی جنگ در سوریه در حالی است که کمیسیون تحقیق سازمان ملل متحد درباره سوریه دولت بشار اسد را متهم به کشتار جمعی زندانیان و جنایات جنگی کرده است. بنابراین گزارش، ده‌ها هزار نفر در بازداشت دولت سوریه هستند و مقامات ارشد نه تنها از آزار آنها باخبرند، بلکه آنها را تایید می‌کنند. یکی از اعضای کمیسیون تحقیق سازمان ملل در بیانیه‌ای گفته است این اقدامات به مثابه نسل‌کشی است و جنایت علیه بشریت محسوب می‌شود. در گزارش این کمیسیون آمده است که هم نیروهای وفادار و هم مخالف دولت مرتکب جنایت جنگی شدند. بر اساس این گزارش، بسیاری از بازداشت شدگان زیر شکنجه یا از شدت ضرب و شتم کشته شدند و بسیاری نیز از سوء تغذیه، تشنگی یا نبود خدمات پزشکی جان باختند. گزارش سازمان ملل متحد بر اساس مستندات و مصاحبه‌های انجام شده از زمان اولین تظاهرات مردمی در ماه مارس 2011 تنظیم شده است. سازمان ملل متحد برآورد کرده است که جنگ داخلی سوریه بیش از 250 هزار کشته بر جای گذاشته است، حدود 4 میلیون و 600 هزار نفر از مردم سوریه به کشورهای دیگر فرار کردند و در سوریه نیز 6 میلیون نفر آواره وجود دارد. همزمان دولت ترکیه اعلام کرد نگران آن است که در بدترین حالت 600 هزار پناهجوی سوریه آواره از نبردهای نیروهای دولتی و شورشیان در اطراف حلب به سوی مرزهای آن کشور سرازیر شوند. ترکیه همچنان مرزهای خود را به روی آوارگانی که طی روزهای پیش از راه رسیدند بسته نگاه داشته است. طی روزهای گذشته حملات نیروهای بشار اسد و شبه نظامیان متحد آن با حمایت هوایی روسیه در اطراف حلب گسترش پیدا کرده است و این نیروها پیشروی‌هایی نیز انجام دادند. خبرگزاری فرانسه میگوید شمار بسیاری از آوارگان تازه را زنان و کودکان تشکیل می‌دهند. چهره‌ها و مقام‌های بین‌المللی نیز طی روزهای گذشته خواستار پذیرش آنها در اردوگاه‌های داخل ترکیه شدند. آنکارا نیز پیشتر وعده‌هایی در این مورد داده بود. نرگس محمدی، نایب رئیس زندانی کانون مدافعان حقوق بشر، در نامه‌ای به رئیس قوه قضایی نسبت به محرومیت 7 ماهه خود از تماس تلفنی با فرزندانش اعتراض کرده. خانم محمدی در این نامه که روز یکشنبه 18 بهمن ماه در وبسایت کانون مدافعان حقوق بشر منتشر شده، اعلام کرده که بند زندانیان زن سیاسی عقیدتی زندان اوین با وجود 27 زندانی تنها بندی است که زندانیان امکان هیچ گونه تماسی با خانواده را ندارند. نرگس محمدی، نایب رئیس زندانی کانون مدافعان حقوق بشر، در نامه‌ای به رئیس قوه قضاییه ضمن اعتراض به محرومیت 7 ماهه خود از تماس تلفنی با فرزندانش خبر داد که 7 زندانی زن سیاسی عقیدتی در زندان اوین نیز از تماس تلفنی با کودکان خردسال خود محروم هستند. خانم محمدی در این نامه که روز یکشنبه 18 بهمن ماه در وبسایت کانون مدافعان حقوق بشر منتشر شده، اعلام کرد که بند زندانیان زن سیاسی عقیدتی زندان اوین با وجود 27 زندانی تنها بندی است که زندانیان امکان هیچ گونه تماس تلفنی با خانواده خود را ندارند. خانم محمدی گفت اعتراضهایش به محروم بودن از تماس تلفنی با فرزندان صرفاً یک اعتراض سیاسی به قوانین و رویه‌های قضایی نیست، بلکه اعتراضی اخلاقی به زوال و سقوط و مرگ ارزش‌های اخلاقی و جوانمردی و انصاف در جامعه، آن هم از سوی حاکمان علیه ملت خود است. خانم محمدی با اشاره به گفته‌های رئیس قوه قضاییه مبنی بر اینکه علاوه بر دموکراسی دینی به اخلاق هم توجه شود، از صادق لاریجانی پرسیده که چنین رفتاری با یک مادر با کدام یک از موازین مورد اشاره شما همخوانی دارد؟ نایب رئیس زندانی کانون مدافعان حقوق بشر همچنین سوال کرده که آیا این رفتار با زندانیان نقض حقوق بشر، نقض حقوق کودک، نقض حقوق زنان و نمایش خشونت یک حکومت علیه زنان و مادران نیست؟
نرگس محمدی پیش از این نیز در نامه‌ای به دادستان تهران نوشته بود که از 26 تیر ماه یعنی زمان خروج دختر و پسر خردسالش از کشور به او اجازه هیچ تماس تلفنی با فرزندانش داده نشده است. به گفته خانم محمدی حتی مسئولان زندان از دادن عکس فرزندانش که توسط خانواده آورده شده بود ممانعت کرده و در مقابل درخواست او گفتند که دستور داده شده که نسبت به شما این گونه رفتار شود. تقی رحمانی همسر نرگس محمدی و فعال ملی مذهبی که سالها در ایران زندانی بوده در کشور فرانسه ساکن است و دختر و پسر خردسال او و خانم محمدی پس از زندانی شدن مادرشان با او زندگی می کنند. آقای رحمانی گفته است مسئولان قوه قضاییه به خانم محمدی هیچ توضیحی درباره محرومیت از تماس تلفنی با فرزندانش ندادند، اما در این حال به طور غیر مستقیم به او گفتند که شوهرت فعالیت‌هایش را کمتر کند تا اجازه دهیم که تو با فرزندانت صحبت کنی. آقای رحمانی با بیان اینکه محرومیت خانم محمدی از تماس تلفنی با فرزندانش فشار روحی روانی به او و فرزندانش است، افزود چرا باید بچه ها مجازات شوند؟ به گفته ی آقای رحمانی، نرگس محمدی حتی اجازه ندارد با خانواده همسرش ملاقات کند و تنها می تواند با خانواده خودش ملاقات کند. رئیس اداره اطلاعات ملی آمریکا در ارزیابی سالانه از خطرات امنیتی که این کشور را تهدید می‌کند اعلام کرده جمهوری اسلامی ایران هنوز هم در صدر فهرست حکومت‌های حامی تروریسم قرار دارد. در بیانیه‌ای که برای ارائه به کمیته نیروهای مسلح مجلس سنا تهیه شده آمده است، گروه‌های وابسته به القاعده کماکان فعالند و خطرات ناشی از حملات سایبری چین، روسیه و کره شمالی نیز ادامه خواهد یافت. جیمز کلاپر رئیس اداره اطلاعات ملی آمریکا در ارزیابی سالانه از خطرات امنیتی که این کشور را تهدید می‌کند اعلام کرد که جمهوری اسلامی ایران هنوز هم در صدر فهرست حکومت‌های حامی تروریسم قرار دارد. آقای کلاپر روز سه‌شنبه 20 بهمن ماه در بیانیه‌ای که برای ارائه به کمیته نیروهای مسلح مجلس سنا تهیه شده است گفت گروه‌های وابسته به القاعده کماکان فعالند و خطرات ناشی از حملات سایبری چین، روسیه و کره شمالی ادامه خواهد یافت. رئیس اداره اطلاعات ملی آمریکا با تأکید بر اینکه توافق جامعه اتمی ایران شفافیت بسیار بیشتری از ماهیت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی فراهم کرده است، تصریح کرد تهران به تعهدات خود در توافق پایبند بوده و با اجرای آن در ماه گذشته روند لغو تحریم‌ها علیه این کشور نیز آغاز شده است. آقای کلاپر گفت با این حال ایران همچنان حامی تروریست بوده و عاملی در بروز بی‌ثباتی در منطقه از طریق حمایت از گروه‌های نیابتی خود مانند حماس و حزب الله است و سال 2015 در بحران‌های سوریه و یمن نقش عمده‌ای داشته است. این مقام اطلاعاتی آمریکا تأکید کرد رهبر جمهوری اسلامی نیز همچنان ایالات متحده را تهدید علیه خود می‌داند و نشانه ای از تغییر در این مواضع او مشاهده نشده است. رئیس اداره اطلاعات ملی آمریکا همچنین هشدار داد گروه های اسلامگرای تندرو به حمله به منافع آمریکا در خارج ادامه خواهند داد و حملاتی که از سوی تروریست های ساکن آمریکا انجام می شود بزرگترین خطر این گروه ها در داخل کشور خواهد بود. آقای کلاپر گفت این تصور که حملات تروریستی اسلامگرایان خشونت طلب ساکن اروپا و آمریکا نتیجه موفقیت آمیزی داشته ممکن است دیگران را تشویق کند تا حملات فرصت طلبانه مشابهی انجام دهند. این حملات بدون هشدار یا با هشدارهای ضعیفی صورت می‌گیرد و ممکن است توانایی ما برای تشخیص برنامه‌ریزی و آمادگی تروریست‌ها را کاهش دهد. جیمز کلاپر تأکید کرد دخالت گروه موسوم به خلافت اسلامی در حملات تروریستی داخل کشور احتمالاً به خاطر روش‌های پیشرفته رسانه‌ای این گروه و بدون ارتباط و یا راهنمایی‌های مستقیم توسط رهبری آن ادامه خواهد یافت. اداره اطلاعات ملی آمریکا هر سال بر اساس اطلاعاتی که از سوی تمام نهادهای امنیتی آمریکا جمع‌آوری می‌شود، یک ارزیابی جامع از تهدیدهای امنیتی را به کنگره ارائه می‌کند. آقای کلاپر همچنین
همچنین گفت کره شمالی تأسیسات غنی‌سازی اورانیوم خود را توسعه داده و راکتور تولید پلوتونیوم را بار دیگر فعال کرده است که میتواند ظرف چند هفته یا چند ماه مواد اتمی لازم برای ساخت سلاح اتمی را تهیه کند. وی با اشاره به اعلام کره شمالی در سال 2013 مبنی بر بازسازی و آغاز به کار تأسیسات اتمیش اعلام کرد کره شمالی تأسیسات غنی‌سازی اورانیوم خود در یونگ بیون را توسعه داده و راکتور تولید پلوتونیوم را در آنجا فعال کرده است. کارشناسان اتمی آمریکا برآورد می‌کنند که کره شمالی هم اکنون 10 بمب هسته‌ای در اختیار دارد که این رقم می‌تواند تا سال 2020 به 20 تا 100 بمب افزایش پیدا کند. هفته گذشته فرماندهی نیروهای مشترک عراق اعلام کرد مناطق شرق شهر رمادی مرکز استان الانبار به طور کامل از حضور شبه نظامیان داعش پاکسازی شده. رمادی نخستین شهر بزرگ عراق است که پس از آغاز حملات هوایی ائتلاف بین‌الملل به رهبری آمریکا به تصرف شبه نظامیان حکومت اسلامی درآمد. فرماندهی نیروهای مشترک عراق اعلام کرد مناطق شرق شهر رمادی مرکز استان الانبار به طور کامل از حضور شبه نظامیان داعش پاکسازی شده است. بنابر این گزارش جاده اصلی مرتبط کننده رمادی به بغداد نیز باز شده است. بر اساس بیانیه‌ای که تلویزیون دولتی عراق روز سه‌شنبه 20 بهمن پخش کرد، در عملیات پاکسازی رمادی نیروهای سازمان مبارزه با تروریسم، لشکرهای 8 و 9، پلیس الانبار و نیروهای الهشت الشعبی شامل شبه نظامیان شیعه شرکت داشتند. بنابراین بیانیه نیروهای مشترک عراقی چند منطقه از جمله شهرک‌های خصیبه الشرقیه واقع در 10 کیلومتری شرق رمادی را از شبه نظامیان باز پس گرفتند. همچنین هزاران تن از شهروندان از مناطق درگیری به مناطق امن منتقل شدند. حدود 2 ماه پیش دولت عراق پیشروی علیه شبه نظامیان حکومت اسلامی را در شهر رمادی اعلام کرد. آن هنگام نیروهای عراقی مرکز شهر رمادی و مناطق مرتبط با آن در شمال، غرب و جنوب را به کنترل خود درآوردند، اما مناطق شرقی در تصرف شبه نظامیان باقی ماندند. رمادی نخستین شهر بزرگ عراق است که پس از آغاز حملات هوایی ائتلاف بین الملل به رهبری آمریکا به تصرف شبه نظامیان حکومت اسلامی درآمد. در بیانیه ارتش عراق آمده است نیروهای این کشور مناطقی را از شبه نظامیان حکومت اسلامی بازپس گرفتند که شهر رمادی را به پایگاه الحبانیه مرتبط می کند. نیروهای ائتلاف بین الملل در این پایگاه مستقر هستند. پیشروی های روز سه‌شنبه باعث تنگتر شدن محاصره شهر فلوجه، یکی از پایگاه های داعش می شود که میان رمادی و بغداد قرار دارد. تلویزیون دولتی عراق پیش از این گزارش داده بود که 54 تن از نیروهای ارتش در حملات مختلف شبه نظامیان حکومت اسلامی در استان الانبار کشته شدند. بنابر این گزارش 18 تن از نیروهای ارتش عراق در درگیری با شبه نظامیان در منطقه جویبه و حسیب الشرقیه واقع در شرق رمادی کشته شدند. هزاران سرباز ارتش عراق در یک پایگاه نظامی در منطقه مخمور در شمال عراق مستقر شده و خود را برای عملیات بازپسگیری موصل از شبه نظامیان حکومت اسلامی آماده می کنند. موصل پایگاه اصلی حکومت اسلامی در عراق به شمار می آید. خبرگزاری فرانسه به نقل از مسئولان نظامی عراقی گزارش داده است که واحدهای ارتش استقرار در این پایگاه نظامی را آغاز کردند. بنابر این گزارش هدف اولیه عملیات قطع خطوط امدادی شبه نظامیان مستقر در موصل با مناطق کرکوک، الهویجه و بیجی خواهد بود. در این قسمت از برنامه سری میزنیم به بهنام امینی، خبرنگارمان در ترکیه، که نگاهی دارد به تحولات هفته گذشته این کشور و منطقه. بحران
ایران آوارگان سوری بار دیگه نگاه ها رو متوجه ترکیه کرده. محاصره شهر علب توسط ارتش اسد و تشدید بمباران های جنگنده های روسی بیش از 50,000 پناهجوی جدید رو به سمت ترکیه روانه کرده. اما با این تفاوت که این بار ترکیه مرز خودش رو بر روی آوارگان سوری بسته. البته امدادرسانی به این آوارگان قطع نشده و ترکیه در 1 کیلومتری داخل خاک سوریه به صورت پیوسته نیازهای غذایی و دارویی اونها رو تامین میکنه. اگرچه این شیوه ترکیه رو جامعه جهانی به ویژه اتحادیه اروپا نپذیرفته و در طول هفته بارها از مقامات این کشور درخواست شده که مرز خودش رو به روی آوارگان باز بکنه، اما به نظر میرسه ترکیه موج افزایشی آوارگان سوری رو به اهرمی قدرتمند تبدیل کرده برای فشار بر جامعه جهانی تا از این رهاورد بتواند رضایت جامعه جهانی رو برای ایجاد منطقه حائل در شمال سوریه به دست بیاره. نگرانی از پیامدهای موج جدید آوارگان باعث شد تا این هفته آنگلا مرکل صدر اعظم آلمان بلافاصله به ترکیه سفر بکنه و در این باره باز هم مقامات ترک رو به یاری و همکاری دعوت بکنه. نخست وزیر ترکیه در دیدار با رهبر قدرتمندترین کشور اروپایی گفت که جامعه جهانی نباید از ترکیه انتظار داشته باشه که مشکل آوارگان رو به تنهایی به دوش بکشه. آنگلا مرکل هم از همتایان اروپایی خودش خواسته تا با پذیرش بخشی از این آوارگان اندکی به بهبود این بحران جهانی کمک بکنن. اما به نظر میرسه با اینکه اغلب کشورهای اروپایی باور دارن که بحران اخیر نه یک بحران منطقه‌ای بلکه جهانی است، با این همه هنوز اراده لازم برای مواجهه با این بحران در میان آنها دیده نمی شود. اما در سوریه در کانون بحران، رژیم اسد که گویا خرسند هست از تعویق مذاکرات صلح سوریه با عجله و شتاب روزافزون تلاش داره تا بخشای بیشتری از خاک سوریه رو در اختیار بگیره. فعلا ارتش اسد با همراهی روسیه و شبه نظامیان وابسته به ایران بر روی تصرف شهر حلب تمرکز کردن. در واقع اگر ارتش اسد موفق به تصرف حلب، این مهمترین پایگاه مخالفان بشود، آنگاه شرایط در سوریه به شکل زیادی به نفع اسد ورق خواهد خورد و سرنوشت مذاکرات صلح سوریه بیش از آنچه که هست به خطر خواهد افتاد. از طرف دیگه همزمان با اعلام آمادگی عربستان برای اعزام نیروی زمینی به سوریه و استقبال امریکا از این پیشنهاد، مخالفین میانه رو سوری هشدار دادن اگر کشورهای عربی هرچه سریعتر نیروی زمینی به سوریه اعزام نکنند، آنها قادر به ادامه جنگ و مقاومت در برابر حملات ارتش اسد و همپیمانانش نخواهند بود. مجموعه اتفاقات 2 هفته اخیر باعث شده تا مخالفین سوری تصمیم بگیرند در روزهای آینده به منظور بررسی تحولات اخیر از جمله تعیین شرایط شرکت در نشست آینده ژنو، جلسه مهمی را در شهر استانبول برگزار بکنند. در عراق نیروهای دولتی این کشور سرانجام پس از 2 ماه تلاش و برنامه ریزی توانستن شهر الرمادی رو از دست داعش آزاد بکنن و بر جاده مهم و محوری این شهر که مهمترین مسیر ارتباطی با بغداد بود تسلط پیدا بکنن. پیشتر نیروهای عراقی مناطق غربی و مرکزی الرمادی رو آزاد کرده بودن، تا حالا با روحیه دوچندان به آزادسازی دیگر شهرها از جمله شهر فلوجه بیندیشند. اما در پایان تصاویری کوتاه رو ببینیم از آوارگان سوری که پشت مرز ترکیه همچنان به انتظار اجازه ورود به این کشور هستند. من كل الجهات، الداعش من ورد، الإيرانيين من ورد، منين بدك الشيعة، منين بدك تخلف حالك، قل لي منين وما شنو.
بسیار سپاسگزارم که ما رو تا انتهای برنامه همراهی کردید. هر هفته روزهای شنبه و یک شنبه میتونید مهمترین گزارش‌های هفته رو از این برنامه دنبال کنید. با ما از طریق نشانی‌هایی که بر صفحه تلویزیون ظاهر شده در تماس باشید و ما را در جریان نظرها و نقدهای خود قرار دهید. تا فردا هم که در همین ساعت با شما همراه هستم، شب و روز شما خوش.